دوستان عزیز، مجددا شب همگی بخیر باشه. خب ما شروع میکنیم با بخش دو در ادامه بحثی که با هم دیگه داشتیم. ich arbeite als Journalistin، در واقع من به عنوان خبرنگار یا روزنامه نگار کار میکنم. خب قبل از اینکه درس رو شروع بکنیم، من یه در واقع قواعد کلی راجع به این موضوع رو خدمتتون میگم که بعد از روی خود درس سریعتر پیش بریم و شما درک بهتری داشته باشید. وقتی قبلش بهتون میگم حتما درک بهتری دارید از خود درس. خب خاطرتون هست که من گفته بودم که برای هر چیزی، برای مثلا احوال پرسی کردن ما سه نوع جمله داریم، برای جوابش ما این موارد رو میگیم و اگه دوستانه باشه اینطور میگیم، اگر رسمی باشه رابطه این رو میگیم. ما برای که شغل کسی رو در زبان آلمانی سوال بکنیم، مجموعاً حالا به صورت نرمال دو نوع ما میتونیم سوال بکنیم، در واقع چهار نوع که دو نوع هستش، معذرت میخوام، دو نوع هستش که نوع اول هم برای رسمی هست و هم برای روابط دوستانه، در نوع دوم هم برای رسمی هست هم برای موارد دوستانه. من اول میام سراغ، اینجا می‌نویسم مورد یک که شما خاطرتون بمونه و اینجا می‌نویسم مورد دو. پس ما به دو شکل میتونیم مثلا رسمی و غیر رسمیش رو باید مشخص کنیم. واس همون کلمه پرسشی رو اول میذاریم. ماخن به معنی انجام دادن. زی شمای محترمانه، واس ماخن زی. به غوفلیش یا اونایی که تو سویس هستن به روفلیش، درست؟ واس ماخن زی به غوفلیش یعنی شمای محترمانه. خوب دقت کنید، از نظر شغلی به غفلیش یعنی از نظر شغلی چه میکنید؟ ماخن یعنی انجام دادن. چی انجام میدید؟ چی انجام میدید شما از نظر شغلی؟ این یعنی چی؟ یعنی شغل شما چیست؟ منتها ما نمیخوایم که بگیم شما از نظر شغلی چه میکنید. یک نوعش اینه و با زی سوال کرد، زی محترمانه. حالا اگه من بخوام به دوستم بگم شغلت چی هست چی میشه؟ واس که همونطور میمونه، ماخت دو میشه به خاطر که دوه و ماخت صرف میشه و به قفلیش هم همون شکل میمونه، یعنی از نظر شغلی یکی میمونه، واس هم یکی میمونه، فقط صرف فعل ماخنه که فرق میکنه. من دوست دارم این پایین براتون بنویسم. ماخن خودش مصدرش به معنی انجام دادنه. نمیدونم قبلا گفتم براتون یه خیر، ولی حالا میگم ماخن به معنی انجام دادنه. وقتی ماخن رو ما اینش رو جدا بکنیم ریشش میشه ماخ، درست شد؟ ریشش میشه ماخ. حالا من میخوام بگم دو ماخت، ماخت، درست شد؟ پس چون بذاری من اینو بیارم پایین الان. خب دو ماخت، درست شد؟ استی رو بهش چسبوندم برای دو. حالا این چیزی که این بالا اومده گفته واس ماخت دو، جای فعل و فاعل رو عوض کرد، مگه همون نیست؟ اگه من بخوام صرف کنم برسم به زی، بازم میرسم به ماخن. حتما توی وردیکس بزنید ماخن رو براتون صرف میکنه، متوجه میشید. خب پس واس ماخن زی به قفلیش، واس ماخت دو به قفلیش. توی حالت دوم میاد باز هم با همون معنی شغل شما چیز، واس زیند یعنی واس زیند زی فون به قو، یعنی چه هستید شما از شغل. ولی چون ما نمیتونیم تک تک اینطوری ترجمه کنیم، در مجموع معنیش اینه که شغل شما چیست، واس زیند زی فون به قو، درست؟ حالا چون زینده یعنی از مصدر زاین استفاده کرده، درست شد؟ مصدر زاین وقتی برای دو می اومد چی می شد؟ می شد بیست. حتما اینو دوره کنید خودتون. واس زیند زی فون بگو، واس بیست دو فون بگو. شغل شما چیست؟ شغل تو چیست؟ پس ببینید، ما اگر من این رو میارم اینجا برای شما که شما متوجه منظور من بهتر بشین، و در واقع اینم میارم اینجا که منظور منو بهتر متوجه.
پس من ما اینجا داریم چه من به شما بگم اینطوری می نویسم، یکیه که شما خوب متوجه بشید، چه من به شما بگم. خیلی خوب، واس ماخست دو بقوفلیش، چه بگم واس بیست دو فون بقوف، هر دو یعنی شغلت چیه، شغل تو چیه و رابطه رسمی میت دوستانه. اگه به شما بگم واس زین زی فون بقوف یا بگم واس ماخن زی بقوفلیش، هر دو رابطه رسمی هست و هر دو به معنی شغل شما چیست، شغلت چیه، شغل شما چیست. این حالت سوالش بود. حالا قطعا ما باید برای اینا جواب بدیم دیگه. چند تا حالت هم ما داریم برای جواب دادن به این سوالات. چیا هستش؟ من اینا رو پاک کنم. دوستان عزیزم، اولین حالت اینه که شما میگید ایش، من، آربایته، بکنید از شما سوال کنه. حالا چه با زی سوال کنه محترمانه و رسمی، چه با دو سوال کنه، شما باید جواب بدید دیگه. اینجا تو جوابش که فرق نمی کنه. میگه ایش یعنی من، آربایته از مصدر چی هست؟ آربایتن. وقتی با ایش میاد میشه ایش آربایته، درسته؟ ایش آربایته، این اضافه. ایش آربایته یعنی من کار میکنم. آلس، خب یه کلمه جدید اینجا داریم. آلس یعنی چی؟ یعنی به عنوان یا به سمت. ایش آربایت آلس. حالا اینجا میتونید هر چیزی رو بگید. لغرین به عنوان معلم. ایش لغرین معلم خانومه به خاطر این ای این آخرش، درست شد؟ ایش آربایت آلس لغرین. ایش بین حالت دومی که میتونم بگم، من میگم شغل من معلم هستم، من معلم هستم، این یعنی چی؟ توی ایش بینم بازم میتونم بگم ایش بین لغرین، یعنی چه من بگم ایش آربایت آلس لغرین، چه بگم ایش بین لغرین، هر دو یکی هستش. خب پس ما دو تا حالت کاملا یکسان داریم برای جواب دادن، یعنی با معنی یکسان، فقط شیوه متفاوت در واقع گرامری و گویشه. خب یک حالت هم اگر شما در واقع در یک شرکت کار میکنید، قطعا براتون پیش میاد یا قبلا پیش اومده یا پیش خواهد اومد، شما میخواید بگید مثلا من با شرکت زیما کار میکنم، چی باید بگید؟ وقتی میخواید دوستان بگید من شرکت زیما کار میکنم، اسم شرکت، شرکت زیمنس کار میکنم، شرکت سویسکام کار میکنم، هر جا میخواید بگید میگید ایش آربایته، تا اینجا که هیچ فرقی نمیکنه. حرف اضافه به جای آلس میارید بای، چون دیگه نمیخواید بگید من به این عنوان کار میکنم. چرا میتونید بگید؟ میتونید بگید ایش آربایته مثلا آلس مکانیکا بای مثلا سعیدی آتو. حالا من مثال براتون زدم چون مشانی کار بود. شما میتونید بگید که ایش آربایت آل لغرین بای، حالا اسم یه مدرسه رو ببرید و شوله. خب پس من به عنوان معلم فلان جا کار میکنم، این دوتا بذارید من اینو زیرش رو خط بکشم یا قرمز کنم که شما متوجه بشین. خب ولی چیزی که برای من مهم بود این بود که شما بدونید اگر خواستید بگید ایش آربایت بای یه اسم یه شرکتی رو مثلا بگید، حتما باید از حرف اضافه یه بای استفاده کنید. حالا بای زیما، حالا زیما اسم مثلا یه شرکت. خب پس ایش آربایت آلس لغرین، من معلم هستم، دقیقا میشه من معلم هستم. ایش بین لغرین، اینم میشه من معلم هستم. ایش آربایت بای زیما یعنی من در شرکت زیما کار میکنم، درست شد؟ آلس میشد به عنوان به سمت، اینم حرف اضافه جدیدی که بود که یاد گرفتیم. و بای هم در واقع بای هم میشه پیشه، پیشه یا نزده،
درست شد؟ خب این از این. بریم سراغ درس که من برای شما خیلی سریع اینو بگم که وایس ما طولانی نشه. ایک آرباید آلس جورنالیستین. من به عنوان خبرنگار یا روزنامه نگار کنم کنم. هوگنزی اردنن دیزو. خب گوش کنید. این که یه بخش شنیداری هست ازش میگذاریم. ایک بین جورنالیستین. ایک آرباید آلس Journalistin. Ich arbeite bei X Media. Und ich bin Historikerin. درست شد؟ اینا همه اون سه تا حالتی بود که من به شما گفتم. اینجا هم دوباره اومده گفته Ich bin. Ich arbeite als. پس هیچ فرقی نکرد. اگر هم پیش شرکتی هستید Ich arbeite bei اسم یه شرکت رو میارید. Was machen Sie تو قسمت ب Was machen Sie چی کار میکنید؟ چی انجام میدید؟ Was sind Sie von Beruf? شغلتون چیه؟ Schreiben Sie Kärtchen und machen Sie ein Plakat. Hilfe finden Sie im Bildlexion oder im Wörterbuch. خب من از اینا میگذرم چون اصلا برای شما که ترجمه اینا مهم نیستش. من میخوام شما این کلمات جدید رو در باش یاد بگیرید و قاعده کلی رو بلد باشید. خب یه سری مشاغل دیگر نوشته، قبلا هم بهتون گفتم ولی بازم میگم. هیستوریکا یعنی مورخ، تاریخ شناس مرد و هیستوریکرین یعنی تاریخ شناس زن. ژورنالیست، استودنت، آرت. آرت هم یعنی پزشک، پزشک مرد و ارتین یعنی پزشک زن. ارتین. خب من فهم میکنم که مجبورم تا هر بخش در واقع سه توقفی داشته باشیم که انشالله برم تو پست بعدی براتون بذارم چون طولانی تر میشه. روز و روزگارتون خوش.